سلام و درود بر شما. حسین رحیمی هستم، معامله‌گر بازارهای مالی. با شما هستیم با ادامه دوره جامعه بازار کریپتوکارنسی. خب داشتیم در مورد با اصطلاحات بازار مالی صحبت می‌کردیم، اصطلاحاتی که شما باید در خصوص بازار کریپتوکارنسی بلد باشید و آخرین اصطلاحی که در خدمتتون بودیم اصطلاح پوزیشن بود اگر اشتباه نکنم. خب میریم سراغ اصطلاح سل و بای که خب یه اصطلاح خیلی ساده است و من خیلی مختصر در موردش صحبت میکنم. وقتی شما در بازار اسپات کالایی رو بخرید، یا بهتره بگم که ارزی رو میخرید، یا باز هم بهتره بگم که رمز ارز یا جفت ارزی رو خریداری میکنید، بهش میگن خرید یا بای. و اگر شما بخواید اون رو بفروشید میشه سل. دقت داشته باشید که وقتی یک دارایی رو میخرید، اجازه بدید من از لیزرم استفاده بکنم. شما وقتی که یک ارزی رو میخرید در این نقطه، بعد از خرید شما وقتی که قیمت به سمت بالا میره شما پروفیت میگیرید، سود میکنید، و وقتی که قیمت نزول میکنه شما لاست یا ضرر میکنید. یک نکته که وجود داره، یه سری مفهومات توی کار داره کم کم به شما آموزش داده میشه. خواهشی که دارم این که درست خیلی شاید به دید و ظاهر ساده باشه، ولی خب توی جا افتادن مفاهیم خیلی میتونه براتون مفید باشه. ببینید وقتی که شما یک معامله بای میکنید و میخرید، وقتی میخواید این معامله رو ببندید، موقع بستن باید سل بکنید. پس تارگت و خروج توی سود معامله بای از نوع سل هست و حد ضرر یا خروج از معامله خرید در ضرر هم از نوع سل هست. این مفاهیم رو یاد بگیرید چون جلوتر خیلی باش کار داریم و خب خیلی از معامله‌گرا هستن که بعد از چندین وقت هنوز این مفاهیم رو درک نکردن. پوزیشن لانگ و پوزیشن شورت رو داریم که یکی از مفاهیم مهمی هستش که شما در بازار مالی بهش برمیخورید، که من در عکسی که اینجا براتون آوردم سعی کردم که متوجه بشید و خیلی قابل فهم باشه. سمت چپ حالا عکس گوینگ شورت هست که حالا این مقدارش نیفتاده، و سمت راست گوینگ لانگ که داره نشون میده که معامله خرید و قرارداد خرید یا قرارداد فروش در بازار فیوچرز به چه صورته. ببینید شما اگر معامله لانگ باز بکنید، یعنی دیدگاهتون سعودیه، یعنی همون مثال 206 رو میتونید بزنید. من دیدگاه هم سعودیه اینه که بیت کوین در روز آینده میتونه قیمت بیشتری داشته باشه، میتونه تو هر بازه زمانی که پیش بینیم، حالا میتونه توی چند دقیقه اتفاق بیفته یا چند ساعت یا چند روز. اگر وارد قرارداد لانگ بشم، معامله بای من اتفاق بیفته، هر چقدر قیمت بره به سمت بالا من پروفیت میگیرم، یعنی سود میکنم. هر چقدر قیمت بیاد پایینتر من ضرر میکنم و برای بستن پوزیشن لانگم باید وارد معامله فروش بشم و اون رو بفروشم تا خارج بشم. سمت چپ همین قضیه رو دارید یه مقدار معکوس. شاید برای کسایی که برای اولین بار با مفهوم لانگ و شورت دارن آشنا میشن سخت باشه. اگر یه مقدار براتون اذیت کننده است میتونید این ویدیو رو دوبار ببینید. توی معامله شورت کاملا دیدگاه معکوس هست، یعنی قیمت بعد از اینکه شما قرارداد فروش باز میکنید هر چقدر بالاتر بره شما ضرر میکنید و هر چقدر بیاد پایین سود میکنید و بیشتر وارد سود میشید. برای اینکه این قسمت رو یه مقدار راحت‌تر متوجه بشید، من اومدم یه مثال روی چارت بزنم که کم کم با چارت هم آشنا بشید. ببینید این چارت بیت کوینه، مهم هم نیستش که الماناش چیه، هیچ چیزی مهم نیست. من اومدم خیلی راحت و خیلی ساده، اجازه بدید اینا رو پاک بکنم، یک کانال نزولی برای بیت کوین کشیدم. حالا مهم هم نیستش که این کانال چجوری کشیده شده، اصلا شما ذهنتون رو درگیر این موضوع نکنید. اومدم یک کانالی کشیدم و در اینجا گفتم که بیت کوین زیر محدوده مقاومتی قرار داره. تحلیلش هست، خب به صورت روزانه تحلیل تو 2 چارت بیت کوین رو داریم میریم.
خب اومدم گفتم آقا اینجا دیدگاه فروش بر اساس سبک معاملاتی و بر اساس دیدگاه تحلیلی که دارم و معامله گرها میتونستن وارد معامله فروش بشن و بعد از این اگر وارد معامله فروش میشدن با حد ضرر، هر چقدر بازار میریخت بیشتر سود میکردن و درصد سود هم حالا دارید این وسط میبینید که بعداً در موردش مفصل صحبت میکنم. فقط دارم دیدگاه خرید و فروش رو بهتون میگم، لانگ و شورت رو بهتون میگم. حالا اگر یه نفر توی فیوچرز و بازار فیوچرز به اشتباه میومد اینجا معامله لانگ باز میکرد، یعنی معامله خرید باز میکرد، بازار هر چقدر میریختش و ریزش پیدا میکرد، این معامله گرهایی که دیدگاه و معامله لانگ داشتن وارد ضرر می شدن و میتونستن خیلی ضرر بکنن و باید حتما از معامله خودشون خارج بشن که ضررشون بیشتر نشه. دوباره چند وقت پیش هم ما برخورد داشتیم به سقف کانال نزولی و من باز دیدگاه فروش داشتم و توی تحلیل و معاملاتم از معامله فروش استفاده میکردم تا معامله خرید. خب اینم آوردم که بیشتر متوجه بشید از پوزیشن لانگ و شورت که در موردش صحبت کردیم. مطلب بعدی که خیلی مهمه و تا آخر معامله گری خودتون باید ازش استفاده بکنید، مفهوم کارنسی پیر هستش که خیلی استفاده میشه. من چون نتونستم عکس خوبی برای کریپتو پیدا بکنم حالا پوند رو مثال زدم، ولی فرق نمیکنه، تو کل بازارهای مالی این مفهوم یکی هست و شما اگر این مفهوم رو الان یاد بگیرید تا آخر قضیه راحت هستید. کارنسی پیر چیه؟ معمولا پیر یا همون جفت ارز بر چی میگیم؟ برای اینکه دو تا ارزه. خب الان شما میگید پیر بیت کوین یا جفت ارز بیت کوین. خب یعنی شما بیت کوین رو سمت چپ دارید، سمت راستتون تتره. به اصطلاح حالا تتر رو توی زبون عامیانه نمیاریم. وقتی میگیم ریپل معامله کردم یعنی ریپل رو با تتر معامله کردم. وقتی میگید اتریوم دارم معامله میکنم منظورتون از جفت اتریوم تتر هستش. به ارزی که سمت راست هست میگیم بیس کارنسی که حالا اینجا نیافتاده توی عکس، بیس دیگه خب چیز مهمی نیست. به ارزی که سمت راست هست یا بهتره بگم تو مخرج هست بهش میگیم کوت. این رو حتما یادداشت بکنید و یاد بگیرید که جلوتر خیلی باش کار داریم. پس ما تو کل بازارهای دنیا جفت ارز داریم یا کارنسی پیر داریم که توی فارکس هم در موردش صحبت میکنیم، تو بورس خودمون هم داریم که به نماد یا ارزی که توی صورت کسر هست یا تو اول اسمش رو میاریم میگیم بیس و جفتش رو که سمت راستشه میگیم کوت. ببینید حالا باز اگر من برم توی چه میدونم باز هم بریم روی تریدینگ ویو یا هر جای دیگه ای بزنم، من وقتی که اینجا سرچ میکنم ببینید بیت کوین رو سرچ کردم، سمت چپ بیت کوینه، بعد از بیت کوین نوشته چی؟ بیت کوین به تتر، سمت چپ بیس، سمت راست تتر کوت. و ما توی این نماد میایم بیت کوین رو با تتر معامله میکنیم. حالا شاید فکر میکنید که مگه چیز دیگه میتونیم کار بکنیم؟ بله، ما میتونیم بیت کوین رو به هر چیز دیگه ترید بکنیم، به اتریوم. ببینید الان بیت کوین رو داریم به اتریوم، یعنی برای خریدن بیت کوین باید در قبالش اتریوم بدیم. شما میتونید بیت کوین رو با دلار بخرید و USD. ببینید بیت کوین به US یا دلار و اینجا دارید میبینید که شما میتونید کوتتون یا اون چیزی که پرداخت میکنید هر چیزی باشه. حتی ما بیت کوین رو میتونیم به یورو خرید و فروش کنیم، EUR. ببینید بیت کوین به یورو. اینجا جفت ارز من یا کارنسی پیر من بیت کوین به یورو هستش.
و حواستون باشه که تمام نمادهایی که ما ترید میکنیم جفت هستن. شما وقتی که میرید سبزی فروشی یا یک مغازه‌ای برای خریدن کالایی که نیاز دارید، در قبالش ریال پرداخت میکنید و جفتتون کتتون ریال هستش. من میرم هر کالایی، حالا میشه مثال زد، نمیدونم وقتی که میرم نون میخرم، بیس من نونه، در مقابلش چی پرداخت میکنم؟ تومن پرداخت میکنم، ریال پرداخت میکنم. و اگر برم توی کشور دیگه‌ای کت من تغییر میکنه. و ما به عنوان یک معامله‌گر میتونیم هر ارزی رو با هر کتی ترید بکنیم، ولی این مفهوم شما بدونید که جفت ارز یعنی یه چیزی میگیری یه چیزی میدی و بالعکس، که ما به این نمادی که اول هستش میگیم بیس، به نماد دوم میگیم کد. کارنسی هم که خب مشخص هستش که چی هست. بریم سر عکس بعدی. به خاطر اینکه پاورپوینت واید شده، بزرگ شده، خیلی از عکس‌ها رو شما نصفه میبینید، ببخشید. سمت چپ کوین رو داریم، سمت راست توکن رو داریم. یکی از مفهومات و المان هایی که توی بازار کریپتوکارنسی باید بلدش باشید تفاوت بین کوین و توکنه که خیلی ساده است. بچه کوین چیه؟ کوین رمز ارزیه که بلاکچین داره، مثل بیت کوین، مثل اتریوم، مثل ترون، مثل ریپل، مثل ایاس. اینا همشون بلاکچین خودشون رو دارن و سیستم و الگوریتم مال خودشون هستش. حالا توکن چیه؟ توکن ها بلاکچین ندارن و میان روی بلاکچین کوین ها نوشته میشن. یعنی خود اتریوم یک کوینه و هزاران هزار توکن در زیر مجموعه بلاکچین خودشون نوشته شده که به اونا میگن توکن. بخوام یه مثال شماتیک براتون بزنم، ببینید ما یه سری سیستم عامل داریم که خب سیستم عامل ویندوز داریم، اندروید داریم، iOS داریم. اینا سیستم عاملن. و دیگه چی داریم؟ سیستم عامل خیلی زیادی داریم دیگه. یه سری برنامه میاد روی اینا نوشته میشه، یعنی یه سری برنامه ها میاد روی اندروید نوشته میشه، مثل بازیایی که روی اندروید داریم، مثل حالا نرم افزارهایی که داریم. اینا میان روی سیستم عامل اندروید یا ویندوز یا iOS یا مک نوشته میشه. خب که تفاوتشون خیلی زیاده دیگه، یه جورایی وابسته اون کوین هستن که بهشون توکن میگن. پس الان تفاوت کوین با توکن رو متوجه شدید. این هم اضافه بکنم که کوین ها شبکه های پرداخت خودشون رو دارن. شما اگر بخواید بیت کوین انتقال بدید تو شبکه خودش اتفاق میفته، بخواین هر کاری بکنین شبکه داره. ولی کوین ها چون شبکه ندارن باید با کمک شبکه های الگوریتم و بلاکچینی کوین ها انتقالاتشون انجام بشه. بازم اگر یه مقدار براتون سخته اصلا مشکلی نداره، یه مقدار میریم جلوتر، انقدر این اصطلاحات رو به کار میبریم که کاملا براتون درک میشه. یه اصطلاحی داریم توی بازار کریپتوکارنسی به نام توکن سوزی که احتمالاً شنیده باشید که فلان ارز توکن سوزی داره. یعنی چی؟ ببینید ما یک عرضه داریم، یک تقاضا داریم. وقتی که تقاضا بیاد پایین عرضه میره بالا و بالعکس، و وقتی که عرضه بیاد پایین دارایی و اون ارزم به حضورتون قیمت اون کالا گرون میشه. یعنی چی؟ ببینید اگر که به طور مثال از مرزهای ایران یک کشتی چه میدونم برنج یا هر کالای دیگه داره وارد میشه، این کالا از بین بره، کشتی غرق بشه، خب باعث میشه که قیمت برنج داخل کشور گرون بشه. یه جورایی یه مقداری از برنجی که در چرخه بین خریدار و فروشنده و عرضه تقاضا بوده از دور خارج شده و باعث بالا رفتن تقاضا شده و گرون شدن. توی بلاکچین و توی کریپتوکارنسی هم همین رو داریم. ببینید دارایی هایی که وجود داره توی یه سری از ارزها محدوده و اگر یک مقدار از ارزهایی که وجود دارن، حالا که میتونن هم توکن باشن هم کوین، اگر از رده کریپتو و بلاکچین خارج بشن
به اصطلاح میگن توکن سوزی اتفاق افتاده. چرا این کار رو میکنن؟ به خاطر اینکه ارزش اون ارز یا کوین یا توکن بیشتر بشه. چجوری اتفاق میفته؟ ببینید خب ما توکن سوزی خیلی زیادی توی خیلی از ارزها داریم که شما میتونید از سایت های نیوز این با خبر بشید. بهتون میگم چه سایت هایی وجود داره و اینا رو بهتون میگه جلوتر، خیلی ریز و دیتیل در موردش صحبت میکنیم. و شما توی اخبار میبینید که مثلا BNB توکن سوزی داره. چجوری این کارو میکنن؟ آقای CZ معمولا میاد این کارو میکنه، البته قبلا این کار میکرد الان دیگه نمیکنه، میاد یه مقدار از BNB ها رو از دور خارج میکنه. چجوری خارج میکنه؟ یک کیف پولی ساخته میشه و یک کیف پولی وجود داره که این کیف پول ورود داره، یعنی میشه توش پولی ریخت ولی خروج نداره و عملا کیف پولی هستش که اون کلید پرایوت کیش رو کسی نداره، پس یک طرف است، یعنی ورود داره خروجی نداره، نمیتونه از توش بردارم. میاد هر چند وقت یک بار یه مقدار ارز رو میریزن توی این ولت ها که بهش میگن زیرو ولت، زیرو آدرس ولت، خب که عملا انگار دیگه رفته یه جایی که دیگه نمیتونه برگرده، پس کاملا از دور چرخه عرضه و تقاضا خارج میشن. این باعث میشه که ارزش اون کوین هایی که همچنان توی بازار هستن بره بالا. و معمولا این رو چجوری انجام میدن؟ معمولا میان از تراکنش رو انجام میدن، از اون کارمزدی که شما پرداخت میکنید. یعنی چی؟ یعنی اگر برای هر تراکنش، به طور مثال دارم میگم، شما بیایید عدد 2 مثلا BNB تراکنش رو کارمزد بدید، 2 خیلی زیاده ها برای BNB، میاد مثلا یه دونش رو میگه آقا بره توی این کیف پوله و یه دونه هم خودش فرم داره دیگه، خودمون حالا صرافی ماینر یا هر چیزی، یه دونش عملا میره تو کیف پول زیرو آدرس و از دور خارج میشه و اینجوری میگن که توکن سوزی داره اتفاق میفته. ارزهایی که توکن سوزی دارن نسبتاً میتونن در طول مدت و در دراز مدت گرونتر بشن و افزایش پیدا بکنه قیمتشون. یکی از اصطلاحات دیگه‌ای که توی بازارهای مالی خیلی استفاده میشه سنترالایز هستش که خیلی این کلمه رو میشنوید که سنترالایز همون تمرکز و متمرکز بودنه که من باز اینجا یک عکسی آوردم براتون که نصفه هست سمت چپ سنترالایز دارید و سمت راست دیسنترالایز. ببینید کلا ما به تمام المان ها و تمام جمع هایی که به صورت متمرکز بر محور یک فرد، یک مدیریت داره اعمال میشه میگیم سنترالایزه. یعنی اگر میگیم که این ارز سنترالایزه یعنی یه دونه مدیر داره، دسته یه نفره. وقتی میگیم صرافی سنترالایز یعنی یه مدیر داره، یه کشور پشتشه. وقتی میگیم که یک کیف پولی سنترالایزه یعنی این کیف پول مال فلانجه و متمرکزه، یعنی اگر دلش بخواد میتونه هر کاری که بخواد بکنه و این اتفاق تو گذشته هم خیلی افتاده. بانکایی که ما داریم توش پول میزنیم داخل کشور همشون سنترالایزن، یعنی اگر که بخوان حساب شما رو میبندن، برداشت انجام میدن و متمرکزه و اگر بخوان ها میتونن این کار بکنن چون که مدیریت پشتش هست، کشور پشتش هست، یک سازمانی پشتش هست و قانونمنده و خیلی راحت میشه پیگیری کرد و تمام این متن‌ها رو هم بخونید، خیلی میتونه مفید باشه براتون. کلا به هر چیزی که مدیریتی بالا سرش باشه و تحت نظر یک فرد، یک سازمان یا یک سازمان و کشوری بره جلو بهش میگن سنترالایز. نقطه مقابله و روبروی سنترالایز دیسنترالایزه که حالا من یه عکسی آوردم که بیشتر متوجه بشید که مدیریت خاصی نداره و سازمان کسی پشتش نیست، فرد کسی نیست و به صورت خودکار و اتوماتیک بار کار میکنه و این میتونه هم حسن خیلی زیادی داشته باشه، هم میتونه خیلی ایرادهای زیادی داشته باشه. توی کلاس های حضوری یا پشتیبانی یا
ذهن خودتون میتونید خیلی مثال ها بزنید که اگر سنترالایز باشه خوبه یا اگر دیسنترالایز باشه. یعنی اگر ارزی یا کوینی سنترالایز باشه خوبه یا نباشه خوبه، کیف پول سنترالایز باشه خوبه یا نباشه. خیلی جاها سنترالایز باشه بهتره، خیلی جاها دیسنترالایز باشه بهتره. ما اگر بخوایم هویتمون مخفی بمونه یا کیف پولمون یه مقدار سیف بمونه و هیچ سازمانی نتونه جلوی داراییمون رو بگیره به خاطر هر موضوعی، بهتره که کیف پول دیسنترالایز داشته باشیم. اگر بخوایم یک خرید بدون هویتی انجام میدیم که هیچ جای ثبت نشه، بهتره که از صرافی دیسنترالایز کار بکنیم. ولی خب کارمزدشون بالاه، پس مجبوریم بریم توی صرافی سنترالایز کار بکنیم، هویتمون مشخص باشه ولی کارمزد پایین‌تری رو بدیم. و این حالا صرافی ها، ارزها، کیف پول ها و تمام سازمان هایی که دیسنترالایزن به صورت الگوریتمی کار میکنن و هیچ کسی پشتش نیست، خودش کار میکنه و نیازی نیستش کسی نظارتی روش داشته باشه. اگر که حالا چه میدونم برنامه اسنپ رو که حالا مال یک سازمان مشخصه که خب همه میدونن برای کی هستش، اگر اون سازمان رو در نظر نگیریم، فکر میکنیم یه بنده خدای اومده این برنامه رو نوشته و بین ارزم به حضورتون که راننده ها توزیع کرده و هیچ نظارتی هم روش نیست. راننده خودش میره مشتری و مسافر رو میگیره و بالعکس و خودش کار میکنه و تا زمانی که باگی توش اتفاق نیفته این الگوریتم کار میکنه و خب میتونه خیلی حسن ها و چیزای فوق العاده ای داشته باشه. در حال حاضر بیت کوین غیر متمرکزه چون هنوز مالکش مشخص نیست، ولی روزی که ساتوشی بیاد و مشخص بشه که کیه، دیگه بیت کوین غیر متمرکز نیست و سنترالایزه. اصطلاح بعدی که خیلی مهم هست و اینجا خیلی در موردش باید صحبت بکنیم اسلیپیج هستش که یکی از مفاهیم پایه و مهم بازارهای مالی هستش که توی کریپتوکارنسی هم شما باید بدونید که چی هستش. ببینید اسلیپیج اگر بخوام یک مثالی رو براتون بزنم تا متوجه بشید، زمانی اتفاق میفته که بین خریدار و فروشنده اختلاف نظر قیمت باشه. یعنی چی؟ یعنی بذارید یه مثال براتون بزنم. شما میرید بنگاه خرید مسکن و شما میگید که من یک مسکنی میخوام متری 100 میلیون، فکر میکنم عدد نزدیکی گفتم الان توی تهران متوسط توی حالا غرب تهران متری 100 میلیون هست. خب متری 100 میلیون شما میخواید خونه بخرید، میرید میبینید یه خونه ای رو و خوشتون میاد، فروشنده به شما میگه متری 102 میلیون. چه اتفاقی افتاد؟ بین خریدار، این خریداره، و فروشنده 2 میلیون، دست خط بعد من رو ببخشید، بین خریدار و فروشنده 2 میلیون اختلافه. به این اختلاف نظر بین خریدار و فروشنده میگن اسلیپیج به طور اصطلاح، که یه ذره فکر بکنید که این میتونه خوب باشه یا بد باشه. نگاه بکنید چه اتفاقی میفته اگر بنگاهدار یا اون بنگاهی بیاد این معامله رو جوش بده. چی کار میکنه؟ از فروشنده خونه رو میخره 100 میلیون، به شما خریدار میفروشه 102 میلیون. اون 2 میلیون رو خودش برمی داره و شما این خریداره 2 میلیون خونه رو گرونتر خریده، فروشنده 2 میلیون ارزونتر فروخته. یه مقدار شاید براتون مشکل باشه ولی خب امیدوارم که متوجه بشید چه اتفاقی میفته. کلن اسلیپیج یا همون اسپرد اختلاف بین قیمت خریدار و فروشنده است. من اینجا براتون این مثال آوردم که اگر بخونید، استوب بزنید بخونید، کامل متوجه میشید. خوب نیست. یعنی توی صرافیتون یا هر جای دیگه اگر اسلیپیج از یک عددی بیشتر باشه واقعا معامله کردن نمیارزه، ترید کردن نمیارزه. شما میخواید بیت کوینتون رو روی عدد مثلا دارم میگم 60,100 دلار بفروشید
و میان روی 60,000 میخرن و $100 رو شما ضرر میکنید و این اسلیپج خوب نیست. کجا خوبه؟ ببینید اسلیپج هر چقدر بیاد پایین برای ما خوبه. یه جاهایی توی یه زمانایی اسلیپج میره بالا. ببینید زمانی که هیاهو باشه، زمانی که تشنجات باشه، زمانی که بازار التهاب داشته باشه یا خبر باشه، اسلیپج معمولا میره بالا. دقت بکنید که مثلا در زمان کرونا یه دفعه قیمت بین عرضه و تقاضای مثلا الکل یه دفعه زیاد شد و شما باید مثلا برای یک اسپری الکل صدها هزار تومان پول پرداخت میکردی. یا ماسک های بهداشتی که قبل از کرونا که هیاهویی وجود نداشت و اخباری وجود نداشت بوده دونه مثلا 100 تا تک تومن، چون یه دفعه یه خبری اومد اسلیپج رفت بالا و فروشنده میگفت من ماسک رو 10,000 تومان میفروشم، در حالی که خریدار 100 تومان میخواست و یک شکافی بین خریدار و فروشنده اتفاق افتاد که اصلا خوب نیست. این اسلیپج توی یه سری از صرافی‌ها میتونه یک عدد خیلی بالایی باشه و اگر شما ندونید اسلیپج رو چجوری باید یاد بگیرید و چجوری باید به دستش بیارید، معامله بکنید، ضرر کردید. الان شما وقتی میرید طلا میخرید توی بازار تهران یه چیزی حدود 20% 10% اسلیپج وجود داره. یعنی اگر یک طلا رو بخرید همون لحظه بخواید بفروشید 10% شکاف هستش بین خرید و فروشنده و یه سری وقتا اصلا شما معامله هم بکنید و سود هم بکنید چون اسلیپج خیلی بالاست عملا ضرر کردید. پس خیلی مهمه که بفهمید اسلیپج چقدره. الان فقط در همین حد بدونید که اسلیپج شکاف بین خریدار و فروشنده است و از یه عددی بیشتر بشه خوب نیست، بسته. در آینده توی صرافی بهتون میگم کجا نوشته میشه و میریم جلو خیلی بیشتر در موردش صحبت بکنیم. توی یه سری از صرافی ها در همین حد بهتون بگم که تا 100% اسلیپج هم میشه دید. یعنی چی؟ یعنی اختلاف بین خریدار و فروشنده 100% هست و خریدار اگر وارد معامله بشه و اون کالا و اون ارز 100% سود بکنه تازه سر به سره. چرا؟ چون 100% بابت اسلیپج بدون اینکه حالا متوجه بشه یا متوجه شده پول پرداخت کرده. ما به عنوان یک معامله‌گر معمولا تو بازاری کار میکنیم که کمترین میزان اسلیپج رو پرداخت بکنیم. اصطلاح بعدی که در خدمتتون هستیم شت کوین هست که خب زیاد اسم قشنگی هم نداره و دقیقاً هم میاد به همین اسم. ببینید به اصطلاح ارزهایی که هیچ پشتوانه‌ای ندارن، هیچ برنامه‌ای ندارن و ماهیت خاصی ندارن بهش میگن شت کوین. هر ارزی که تقریبا توی کریپتوکارنسی اومده یک تیمی پشتش هست، برنامه‌ای داره که حالا میریم جلوتر بهتون میگم. یه سری ارزها اومدن برای قراردادهای هوشمند، یه سری ارزها اومدن برای هوش مصنوعی، یه سری ارزها اومدن برای اینترنت اشیا و هزاران دسته‌بندی و کاتگوری جداگونه. ولی شیت کوین ها همینجوری اومدن. مثلا یه نفر اومده برای خودش یه دونه ارز زده، یه اسم عجیب غریب هم انتخاب، هیچ کاری هم نمیتونه باش بکنه و هیچ برنامه‌ای هم نداره، همینجوری زدتش دیگه، ماینش کرده و زیادم کار سختی نیست. و خیلی‌ها توی ایران مخصوصا دیدگاه اینا رو دارن که میریم این ارزا رو میخریم که 10 تا صفر داره و اگر یه روزی بشه مثلا $1 ما پولدار میشیم. ولی تجربه تقریبا 5 ساله که داره میشه 6 ساله من توی بازارهای مالی که توی این 6 سال با خیلی از افراد به خاطر موقعیت کاریم در ارتباط بودم و صدها نفر رو دیدم که با خریدن این شت کوین ها نابود شدم و تعداد خیلی کمی دیدم که به صورت شانسی با خریدن این شت کوین ها پولدار شدن. عقل سلیم میگه که شما اکثریت رو ببینید که بدبخت شدن. معمولا ارزهایی که توی سایت کوین مارکت کپ رنک پایینی داره، جلوتر بهتون میگم، ماهیت خاصی ندارن، چارت زیاد قدیمی ندارن، توی اکثر صرافیان نیستن،
کیف پولا ساپورتشون نمیکنن، صرافی های دیگه ندارنشون، اینا شت کوینن و موقع فروش شما به مشکل میخورید، چون خیلی از صرافی ها و خیلی از سازمان ها اینا رو به رسمیت نمیشناسن. موقع خرید قیمت های عجیب غریب بهتون پیشنهاد میدن و اسلیپیجشون فوق العاده بالاست و موقع فروش وقتی میخواید بفروشید چون اسلیپیج زیاده ضرر میکنید و کارمزدشون بالاست. توی خیلی از کیف پول ها نیستن و به طور شانسی میگم، حالا دیدگاه خیلی اینه که حالا $10 اینو میخریم، یه وقتی این $10 ما شدش مثلا چه میدونم $10 شد مثلا $1000، ولی خودتون هم میدونید اونقدر با عقل جور در نمیاد و منطقی هم نیست. ما قراره توی این دوره منطقی کار بکنیم، پس نه دنبال چه میدونم کارهای عجیب غریب هستیم، نه دنبال کارهای هیجانی هستیم. شت کوین زیاد خوب نیستن، جلوتر در موردشون بیشتر صحبت کنیم. یه سری از خاصیت های شت کوین ها من براتون اینجا آوردم که حتما استوب بزنید و در موردش مطالعه بکنید. یک اصطلاح دیگه ای داریم توی بازارهای مالی به نام ICO که ICO چی هن؟ همون ارز اولیه هستش که توی بازار کریپتوکارنسی بهش میگن. خب توی بورس هم ما داریم که اگر یک شرکتی بخواد سهامش رو برای اولین بار عرضه بکنه بهش میگن ارز اولیه و شما میتونید با کد ملی و کد بورسیتون مقداری بخرید. OCO هم همینه. توی کریپتوکارنسی وقتی که ارزی با پشتوانه میخواد لانچ بشه و بیاد توی سایت خودش میگه که آقا من توی 1 ماه آینده OCO میکنم و شما میتونید بیاید بخرید. بعد از 1 ماه که لانچ شد میریزیم توی کیف پول شما که معمولا خب اگر ارز خوبی باشه و کسی که داره این رو تبلیغ میکنه آدم درستی باشه میتونه برای شما سودزا باشه و خیلی از ارزها رو ما داشتیم که به صورت OCO بودن و سودهای خیلی خوبی رو داشتن. باز هم در جلوتر بهتون میگم که از کدوم سایت ها بتونید متوجه بشید که چه OCO هایی داریم و چجوری میتونید بخرید. مفهوم NFT رو داریم که خیلی میتونه تکرار بشه توی بازار کریپتوکارنسی که NFT معذرت میخوام توکن هایی هستن که خیلی جاها به کار میان. ببینید بیشتر برای کسایی که گیم بازی میکنن و بیشتر برای کسایی که توی فضای مجازی و متاورس یا هر فضایی که داره کار میکنه به کار میاد. ببینید یه سری از کسانی که صاحب یک هنر هستن برای اینکه هنر خودشون رو، برای اینکه دارایی خودشون رو، برای اینکه اون چیزی که دارن رو قیمت گذاری بکنن و بتونن خوب و قشنگ خرید و فروش بکنن، اون رو NFT میکنن که بر بستر معمولا بر بلاکچین اتریوم این کارو میکنن و میتونن تو بلاکچین های دیگه هم این کارو بکنن. ببینید اگر من یک کد نویس باشم میتونم کد خودم رو NFT بکنم و اون کسی که متقاضیه بیاد کوین من رو بخره و بعد از اینکه کوین من رو خرید صاحب اون ارز بشه. یا خواننده ها میتونن ترک های خودشون رو NFT بکنن و کسایی بتونن به اون آهنگ دسترسی پیدا بکنن که اون NFT رو بخرن. توی خرید و فروش بلیط های کنسرت خیلی میتونه کمک بکنه. من اگر یک بازی بکنم، حالا هر بازی که یک آواتار به خصوص و خوبی توش باشه و این آواتار رو بخوام بفروشم میتونم NFTش میکنم و خیلی راحت این گزینه رو بفروشم. در حالت کلی قسمتی از کریپتوکارنسی که خیلی به کار میاد و خرید و فروششون خیلی میتونه سودآور باشه که باز هم در جلوتر ویدیوی جداگانه در مورد FTX صحبت میکنیم که به چه صورت شما میتونید کار بکنید و در مارکت خودش خرید و فروش بکنید. هر کسی، من الان تو ذهنم هزار مثال هستش که خدمتتون بگم که هر اتفاقی رو میتونن NFT بکنن. یه بازیگر یه سکانس خوبی که بازی کرده رو میتونه NFT بکنه و طرفداراش بیان اون رو بخرن. یک بازیکن فوتبال میتونه یکی از پیرنهای خودش رو NFT بکنه و مردم بیان اون رو بخرن و یه جور قرارداد هوشمندیه که خب فوق العاده است. جاستین بیبر یکی از خواننده‌ای هستش که توی حوزه NFT چندین بار این کارو کرده و با فروششون براشون
کنسرت برگزار کرده دیگه. آقای ویل اسمیت توی یکی از ایونت هایی که اتفاق افتاد یک چکی رو میزنه به ارزم به حضورتون که مجری که اون چک رو میاد NFT میکنه و کلی میفروشه و خیلی بازار داغیه. شما یک عکس رو میتونید این کارو بکنید، عکسی که براتون خیلی مهمه و برای بقیه هم میتونه مهم باشه. حالا هر عکسی از اینکه یک چه میدونم رکوردی رو زده شده یا هر چیز دیگه این میتونه NFT باشه. اینجا من در مورد با ویژگی های اصلی NFT ها توضیحات کامل دادم که به چه صورت هست و میتونید ویدیو رو استاپ بکنید و براش بخونید. من سعی میکنم که تایم ویدیوها بیشتر از نیم ساعت نشه که شما راحت بتونید قسمت ها رو ببینید و آپلود و دانلودش راحت باشه. به خاطر همین به آخر ویدیومون رسیدیم. امیدوارم که تا اینجا کار دوره خوبی براتون بوده باشه و خواهش که دارم دوره رو کامل ببینید و سعی بکنید استاپ بزنید. اگر متوجه نشدید 2 بار ببینید، نوت برداری بکنید و اگر سوالی داشتید میتونید به پشتیبانی و خود من پیغام بدید. در خدمتتون هستیم. روز خوبی رو براتون آرزو مندم. پرسود و برکت باشید.